با سلام خدمت دوستان گرامی و همراهان کانال ترید به روش نوت شماری. دوستان عزیز، در این ویدیو میخوایم یک مقدمه راجع به روش نوت شماری با شما من در میون بذارم تا کم کم دیگه وارد قسمت آموزش بشیم. ببینید، هر تریدری در دنیا دنبال پیدا کردن ترند و روند هاست. یعنی ماها همیشه دنبال اینیم که ترند و روند رو پیدا بکنیم و در جهت ترند بتونیم تریدمون رو انجام بدیم و احتمال استاپ خوردن ما کم باشه. در واقع وقتی ما استاپ بخوریم باید حتما این استاپ معنی و مفهوم داشته باشه. یعنی وقتی شما دارید استاپ میخورید یعنی ترند عوض شده و این به شما پوزیشن بعدی رو بده. من خودم به عنوان یک تریدر که تقریبا چند سالی هست در این حوزه فعال هستم، در حوزه فارکس و همچنین کریپتو و بورس ایران، روش‌های مختلفی رو امتحان کردم. این روش‌ها از روش‌های کلاسیک گرفته، تکنیکال کلاسیک، تا تکنیکال های حرفه‌ای مانند پرایس اکشن، بعد RTM و این اواخر هم که اسمارت مانیا اومدم و همه تقریبا روش های مختلف رو من بررسی کردم، از الیوت گرفته تا نیووی و اخیراً هم آموزش آقای فازی رو هم نگاه کردم و بر اساس همه این روش ها به یک روش خاصی که میشه گفت شخصی سازی شده از طرف خودم بهش رسیدم و چون نتیجه گرفتم از این روش، میخوام این روش رو با شماها هم در میون بذارم. در روش نوت شماری که ما میخوایم برای شما مطرحش بکنیم، مزایایی که این روش داره اینه که اولا شما ترند اصلی رو همیشه میدونید که کجاست. یعنی میدونید که به کدوم سمت مارکت میخواد حرکت بکنه، در جهت ترند شما تریدتون رو باز میکنید و اگر استاپ خوردید این استاپ به شما هشدار خواهد داد که ترند بازار و مارکت عوض شده و شما باید در خلاف جهت شروع به ترید بکنید. این خیلی یعنی چیزی هست که من در روش‌های دیگه به سختی اینو میتونستم ببینم که ما اونجا استاپ میخوردیم ولی دلیلی نبود که ما مثلا ترید رو بدونیم که تریدمون آیا در جهت روند هست یا نیست. خب دوستان ببینید، یکی از مزایای بسیار خوب روش نوت شماری اینه که شما میتونید به راحتی و در مدت زمان کوتاه این روش رو یاد بگیرید و به کار ببرید. یعنی سادگی یکی از مزیت‌های این روش هست. خب ما در این کانال، یعنی کانال ترید به روش نوت شماری، امکاناتی رو برای شما فراهم کرده ایم. یکی از اون امکانات اینه که ما این روش رو برای شما به صورت آموزش از 0 تا 100 یاد خواهیم داد. این آموزش من به 3 قسمت تقسیمش کردم که سطح 1، سطح 2 و سطح 3 خواهد بود. در سطح 1 ما میایم در جلساتی که خواهیم داشت در مورد تعریف نود 1، بعد مشخصات اون و اینکه کی تأیید میشه و همچنین تعریف نود 2 و همچنین تعریف نود 3 و مشخصات و اینکه کی تأیید میشه که این نود 2 ما هست یا نود 3 ما هست یا نیست. در سطح دوم ما میایم ارتباط بین نودهای 1، 2، 3 رو با همدیگه بررسی میکنیم و همچنین میایم ببینیم که در اصلاح‌ها، نه در ترند اصلی، در اصلاح‌های مارکت نودها به چه شکل میگیرن و تشکیل میشن تا بتونیم آخر اصلاح رو تعیین بکنیم و وارد ترید بشیم. همچنین در همین سطح 2 ما نوت شماری رو در ترند
با شما صحبت خواهیم کرد که چجوری انجام میشه در نوت شماری که در ترند اتفاق میفته، چون نوت شماری که در ترند اتفاق میفته با نوت شماری که ما در رنج مارکت داریم که بهش بیس مارکت میگیم خیلی متفاوت هست. و همچنین بیایم ارتباط بین تایم فریم ها رو با شما در میون بذاریم، ببینیم که چه ارتباطی هست بین تایم فریم مثلا 1 دقیقه تا مثلا ویکلی، هفتگی، ماهانه و 4 ساعته و دیلی، و نوت شماری در این تایم فریم ها چه فرقی با هم خواهد داشت. در سطح سوم ما میاییم به شما سایکل ها رو معرفی میکنیم که اولا بدونیم که سایکل یعنی چی و اینکه سایکل هایی که ما داریم انواع مختلف خواهد داشت. در مورد این سایکل ها با شما صحبت خواهم کرد، همچنین ترتیب سایکل ها، اینکه یک سایکلی باز میشه و این سایکل تا کجا میتونه ادامه پیدا بکنه و یک سایکل چگونه میشه که کامل بسته میشه یا نیمه باز میمونه، سایکل کامل نیست و ادامهش یک سایکل دیگه تشکیل میشه. این در این موارد در سطح 3 که سطح پیشرفته میشه در مورد اونها با شما صحبت میکنیم و همچنین در سطح 3 ما میاییم در مورد سیمتری ها با شما صحبت میکنیم. این سیمتری ها به ما کمک میکنه که ما نقطه ورود و نقطه خروجمون رو بهینه بکنیم. وجود سیمتری ها و درک اون خیلی مهم هست و همچنین ارتباط بین سیمتری ها و نود ها و سایکل ها برای ما بسیار مهم خواهد بود که در سطح 3 من در مورد این مسائل با شما صحبت میکنم. بعد ویدیوها به صورت حالا مرتب هر روز یک ویدیو، شاید حالا چند روز بگذره ویدیو دیگه آپلود بشه. هر سطح که تموم بشه ما جلسه لایو خواهیم داشت. در این جلسه لایو قبلا اطلاع رسانی میکنیم، همه دوستان میتونن شرکت بکنن و این جلسات پرسش و پاسخ خواهد بود که مثلا در سطح 1 دوستان سوالاتی که در ذهنشون مطرح شده رو بیان بپرسن و ما در واقع عیبیابی بکنیم و ببینیم اگه دوستان مشکلی دارن این مشکل برطرف بشه. خب ما گفتیم که پس اولین امکانی که در این کانال خدمتتون ارائه میشه آموزش هست. در ادامه علاوه بر آموزش من خودم به عنوان تحلیل های هفتگی از اونس طلا، از مارکت فارکس که شامل یورو، ایندکس دلار، شاخص های سهام داو جونز، نزدک و S&P 500 هست تحلیل خواهم گذاشت. همچنین نفت رو هم تحلیل خواهیم کرد، تحلیل های هفتگی. پس شد اونس طلا، فارکس که شامل مواردی بود که خدمتتون عرض کردم و همچنین تحلیل هفتگی ما کریپتوها رو داریم، بیت کوین رو داریم و همچنین اگر ارزهای مستعدی بودن حتما به صورت ویدیو من اینها رو معرفی خواهم کرد. علاوه بر این ما تحلیل هفتگی دلار و طلای آب شده ایران و سکه رو داریم که اون هم به صورت منظم در کانال ما وجود داره و ادامه خواهد داشت. من در این تحلیل ها سعیم اینه که ترند اصلی رو معرفی بکنم و در جهت ترند بگیم که مارکت داره به این سمت میره و در شما در این سمت و در این جهت میتونید ترید بکنید. استاپ ها رو معمولا مشخص میکنیم در اینها و میگیم که اگر این استاپ خورده شد جهت مارکت عوض میشه و شما باید جهت تریدتون رو تغییر بدید. همچنین تحلیل هفتگی شاخص کل بورس ایران به همراه سهام مستعدش رو من قرار میدم. از دیگر امکاناتی که در این کانال ما میتونید ازش استفاده بکنید، من یک بخشی رو جدا کردم به عنوان ترفندهایی برای تریدینگ. در این قسمت اومدم ابزارهای ساده‌ای که شما میتونید در تریدینگ لازمتون میشه و شاید ازش اطلاع نداشته باشید اونجا آورده میشه و همچنین ابزارهایی که ما در این روش نوت شماری نیاز داریم، مانند اینکه سیمتری ها رو چجوری اندازه بگیریم و حالا شاید روش‌های جدید سیمتری هم بخوام معرفی بکنم اونجا معرفی میکنم، میتونید ازش استفاده بکنید. چون مثلا من در تحلیل هام نوعی رو که سیمتری میگیرم برای کسی آشنا نباشه
براش گنگ و نامفهوم میشه. برای همین یک ویدیو معرفی راجع به ابزارهایی که استفاده میکنیم بهتون داده میشه که شما متوجه بشید در تحلیل های ما وقتی سیمتری گرفته میشه چگونه گرفته میشه و با چه ابزاری داریم اینو انجام میدیم، و اگر ابزارهای دیگه لازم بود در همون بخش کانال به شما معرفی خواهد شد. خب دوستان ببینید، یکی دیگر از امکاناتی که در کانال قرار خواهم داد و بخش جدیدی که خواهد بود راجع به تحلیل فاندامنتال و بنیادی و همچنین کورلیشن بین اسید های مختلف فارکس هست با هم دیگه، و همچنین حالا تو بورس ایران و همچنین در کریپتو اینا جداگانه بحث خواهد شد. و من خودم زیاد، یعنی اونجوری که بگیم که فول بلد باشم فاندامنتال رو و تحلیل بنیادی رو بلد نیستم، به صورت تجربی یاد گرفتم و یافته‌های خودم رو با شما در میون خواهم گذاشت در اون قسمت. همچنین دوستان ما سعی میکنیم اگر تایم باشه لایف تریدینگ هم انجام بدیم که این لایف تریدینگ رو ما در زوم انجام میدیم و دوستانی که در کانال تلگرام ما هستن و در گروه تلگرام ما هستن ما لینکش رو اونجا قرار میدیم، میتونن ورود بکنن و به صورت لایو در یوتیوب هم پخش میشه. دوستان عزیز، امیدوارم که مطالبی که در این کانال برای شما آماده شده مورد استفادهتون واقع بشه و مفید براتون واقع بشه. من اینجا جا داره که از دوست عزیز و همکار بسیار باسواد و با علمم در ترید آقای عادل خنجری صادق تشکر لازم رو بکنم. ایشون خیلی کمک کردن و در واقع میشه گفت که یکی از بیس های اصلی این روش و دریافت اصلی این روش رو ایشون پایه‌گذاری کردن و کمک کردن به ما. و همچنین از دوستان دیگری که در تهیه لایف ها، ویدیوها و همچنین در گروه تلگرامی ما فعال هستند شبانه روز و هر روز تحلیل ها رو به روز میکنم و در اختیار دوستان قرار میدم به صورت رایگان. از اونا هم تشکر کنم، از دوستان گرامیم آقای رضا ارزپیما، همچنین آقای حامد رضایی، آقای یاسین، آقای فرهاد و همچنین آقای آرش عزیز. خیلی ممنون، متشکر، به امید موفقیت هر روز شما دوستان گرامی.